الله والصلاة والسلام على رسول الله صلی الله علیه و سلم و علی آله و صحبه اجمعین. در سلسله اسماء الله الحسنی ما و شما در درس چیز رسیده بودیم در یکی از اسماء الله که الرب است و در هفته گذشته خواندیم که وقتی ما و شما یکی از نامهای الله را میخوانیم در او چند نقطه را سرش بحث میکنیم. بحث اولی که همین نام چی دلیلی داره در قرآن و چی دلیلی داره در احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم و ما و شما دلایلش در قرآن عظیم شان خواندیم و در احادیث اول معنایش میفهمیم، سر از بحث کردیم رب چی معنا میته، بعد از او دلایلش در قرآن عظیم شان، بعد از او دلایلش در احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم و سپس باز میگیم که این اسمی که از اسماء الله هست ای در کائنات چی تأثیر داره و ما با این اسم چه قسم معامله بکنیم و یا زندگی بکنیم. اسم الله متعال که رب است و در قرآن عظیم شان زیاد ذکر شده، رب العالمین. مثلا ما و شما هر روز در سوره فاتحه میخوانیم که الحمدلله رب العالمین. نوبت به این میرسه در درس امروزی که در احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم کلمه رب چه قسم استعمال شده. اولی که رسول الله صلی الله علیه و سلم در احادیث خود الله متعال رب جبریل و رب میکائیل و رب السماوات و رب الارض معرفی کرده. در حدیث شریف هست که رسول الله صلی الله علیه و سلم امید دعا را می خواندن که اللهم رب جبریل، اللهم یا الله تو ذاتی هستی که پروردگار جبریل هستی و میکائیل و اسرافیل، فاطر السماوات و الارض یعنی خالق آسمان ها و زمین هستی، عالم الغیب و الشهاده، انت تحکم بین عبادک فیما کانوا فیه یختلفون. در حدیث دیگر رسول الله صلی الله علیه و سلم رب عرش عظیم معرفی میکنه. عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما در حدیث صحیح البخاری روایت میکنن که کان یقول عند الکرب، وقتی که رسول الله صلی الله علیه و سلم در کدام مشکل می بودن، در کدام سختی و مشکل می بودن، باز امی دعا را می خوانند که لا اله الا الله العظیم الحلیم، لا اله الا الله رب العرش العظیم، لا اله الا الله رب السماوات و رب الارض و رب العرش الکریم. این حدیث صحیح بخاری است که وقتی رسول الله صلی الله علیه و سلم در کدام مشکل یا سختی می بود امی دعا را می خواندند. و در حدیث همچنان رسول الله صلی الله علیه و سلم در حدیث دیگه بیان میکنه که الله متعال رب العالمین، رب که ما را عبادت میکنیم، این بنده های موحد و یکتاپرست بسیار دوست داره. به اندازه دوست داره انسان های موحد، کسایی که ربوبیت الله را درک کردن و مطابق ربوبیت الله زندگی میکنن. مشکل همی است که بسیاری کسا پسان وقت ما و شما میگیم بسیاری کساست که مطابق صفت رب زندگی کردن نمیتونن، به اساس فلسفه ها و به اساس دلایل مختلف و به اساس تأثیرات و بدعات مختلف صفات الله را به مخلوقات میتن. الله اونا را دوست نداره، اما او کسی که الله را با اسما و صفاتش میشناسه و مطابق از او زندگی میکنه الله او را بسیار دوست داره. این بنده های خود بسیار دوست داره. از این خاطر در حدیث شریف عن ابن عمر، عبدالله ابن عمر رضی الله عنهما میگه سمعت رسول الله صلی الله علیه و سلم، میگه من شنیدم از رسول الله صلی الله علیه و سلم یقول، میگه ان الله یدنی المؤمن، میگه الله متعال با اون مؤمن موحدی که مطابق عقیده توحید زندگی کرده و الله او را در جمله مؤمنین در روز قیامت حشر میکنه، ایمانش پذیرفته است.
وقتی که انسان در دنیا با ایمان باشه و الله ایمان از او را بپذیره. چرا آله جامعه ما و شما که است، حال جامعه جهانی که است به شکل کل فعلا در شرایط آخر الزمان، این جامعه ایمان سوز است. جامعه است که ایمان ساز نیست. در عصر صحابه جامعه ایمان ساز بود، ایمان هم می ساخت. شما اگر نماز می خواندین کل مردم شما را خوش می داشت. شما اگر تقوا می کردین کل مردم شما را خوش داشت. شما صحابه وقتی جهاد می کردن کل مردم اونا را دوست داشتن. اگر شهید می شد کلگی به او افتخار می کرد. متوجه هستین؟ اگر یک نفر به خاطر دین الله قربانی میداد دور مردم بسیار عزت میداد. اگر یک کس خانمش با حجاب می بود دور مردم بسیار محترم قرار میداد. اگر ریش می داشتی، لباس اسلامی می داشتی، تقوا می داشتی، عبادت الله را می کردی، اخلاص می داشتی، اوجا مردم تا را تشویق می کردن. جامعه ایمان ساز بودن. اوز کت علما می ششتی، کت دانشمندا می ششتی، کت طلب علم میششتی، در مجالس میششتی، کلش مجالسی بود که ایمان تو را تقویت میکرد. اما برعکس آخر زمان کسی چی است؟ جامعه ایمان سوز است. ایمان از بین میبره. در هر مجلس که شما بشینین گپایی را میشنوین از رسانه ها، از تلویزیون، از رادیو. هر تلویزیون روزانه چندین نفر را به کفر و ارتداد میکشونه. هر رادیو بسیاری مردم ها را به کفر و به شرک میکشونه. رادیوها را، فیسبوک ها مردم کافر میسازه، سایت های اینترنتی مردم کافر میسازه، مبلغینه که خود حتی مبلغین اسلام قرار میدن دروغ مردم از ساحه دین و از ایمان میکشن. پس آل جامعه چی است؟ جامعه ایمان سوز است. این حال در اتو یک جامعه که این تو مشکلات است، با ایش در تو یک جامعه یک نفر رب خودم میشناسه، خالق خودم میشناسه، الله را میشناسه و صفات از او را میشناسه و مطابق از او زندگی میکنه، باز الله متعال این فرد مؤمن بسیار دوست داره. از این خاطر رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه که ان الله یدنی المؤمن، الله متعال در روز قیامت نزدیک میشه به بنده مؤمن خود. چه قسم نزدیک میشه؟ اما قسمی که به جلال و عظمت از او شایسته هست. تشبیهش نمیکنیم با مخلوقات، تشبیهش نمیکنیم با نزدیک شدن یک مخلوق با مخلوق دیگه. میگیم که الله به بنده خود نزدیک میشه به مو شکلی که به جلال و عظمت از او شایسته هست، بدون تشبیه و تمثیل. رسول الله سمیه که این بنده الله به بنده مؤمن خود نزدیک میشه، فیضع علیه کنفه و یستره. الله متعال میگه امی بنده خود در زیر امو ستر و پوشش خود میگیره. یعنی اینطور ایره مثلا الله متعال برای این نزدیک میشه که دیگرها ایره شاید نبینن و گپای از ایره نشنوه. یک صحبت خاص می باشه بین کی؟ بین الله و بین ازی بنده مؤمن. در کجا؟ در روز قیامت، در میدان قیامت. رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه و فیقول، باز میگه الله برای این بنده مؤمن خود چی میگه؟ اتعرف ذنب کذا، آیا میفهمی که تو فلان وقت انت یک گناه کردی؟ چون انسان ولو که هر قدر عقیده داشته باشه، هر قدر ایمان داشته باشه، باز هم چون انسان است و انسان خطاکار است و انسان اشتباهکار است و انسان نفس داره و انسان شیطان است و امراض شیطان هایی است، بالاخره این انسان به شکل از اشکال از پیش از این انسان غلطی و اشتباه میشه. یعنی نیست که ما معصوم نیستیم، یعنی بغیر از اینکه پیغمبران معصوم هستن دیگه حتی در بین صحابه و تابعین اشتباهات و غلطی ها بوده. ما و شما که هستیم خب گناه های ما بسیار زیاد است، اشتباهات زیاد است. خب الله متعال میگه به این بنده موحدی که عقیده توحید درست داشته ولی از پیش از این گناه شده و اشتباه شده و غلطی شده، الله متعال میه وقتی که ایره تحت پوشش خود قرار میته و ایره ستر میکنه و یستره و سترش میکنه، یعنی او تو امراش صحبت میکنه که دیگرها گپی از الله را و ای بنده مؤمن نمیشنون، دیگرها نمیفهمن، الله سترش میکنه. برش میگه اتعرف ذنب کذا، میگه آیا میفهمی فلان گناه را کردی؟ اتعرف ذنب کذا، باز تکرار میگه فلانی گناه دیگر را که کردی؟ فیقول نعم ای رب، و این بنده کس سرش خم است و بسیار در حالت قرار داره که گناهاش رب العالمین محاسبه میکنه. حتی اذا قرره بذنوبه، رسول الله میگه
اینه برش گناهایش حساب میکنه که اینی گناه را کردی فکرت است، اینی گناه کردی یادت است، اینی گناه کردی یادت است. اینا حالا میگه ای فیقولو نعم ای رب، میگه بله پروردگارا، هم سرش خم است، بله پروردگار این گناه را کردم. دیگه خب دلایل است، اسناد است، دفتر اعمال است، ملائکه هست، خود رب العالمین. وقتی که میگه انسان دیگه باز هیچ وقت دیگه حالت است که انسان نمیتونه چی کنه، انکار بکنه. 100% ثابت است. میگه بله پروردگار، بله این گناهی که شما گفتین بله است پروردگار، این گناهی که گفتین بله کردیم ما کردیم. حتی اذا قرره بذنوبه، تا اینکه کل شب گناهاش اقرارش میگیره. و رأى فی نفسه انه هلک، و این شخص پیش خود تو احساس میکنه، تو تصور میکنه که خلاص من هلاک شدم. این گناهایی که من کرده بودم که از چشم مردم پد کرده بودم، بسیاری کسا خبر نداشت نه؟ و پیش خود ما بود و کل مردم مرا بسیار دوست داشتن، مردم مرا بسیار خوش داشتن و مردم میگفتن بسیار خوب آدم هسته. آلی گناه های من دیگه خالق متعال کلش از اقرار ما گرفت و سوانه ما معلوم شد. حالا اگر این گناه مرا مردم بفهمن و الله متعال بر مردم بگن، شاید همون بهترین دوستای ما بگه که واه ما سر تو چقدر حساب میکردیم، چقدر تو رو خوب آدم فکر میکردیم، چقدر تو رو در آغوش خود میگرفتیم، چقدر تو رو امرای دوستی میکردیم، تو این قسم گناه ها را کردیم. بگی نفر دیگه میگه هلاک شدم خلاص. قال رسول الله صلی الله علیه و میگه، قال میگه الله متعال میگه سترتها علیک فی الدنیا و انا اغفرها لك اليوم. ای بنده همین گناه های تره من در دنیا ستر کردم سرت، رسوایت نکردم. میتونستم که رسوایت کنم به کل عالم، رسوایت نکردم، ستر کردم. ملائکه من میدید، خود من میدیدم و توی گناه را میکردی، فکر میکردی که هیچ کس تو را نمیبینه. در اونجا بنده چی کردم؟ ستر کردم. و انا اغفرها لك اليوم، امروزم میبخشم، امروزم میبخشم. فیعطا کتاب حسناته، باز میگه برازی چی داده میشه؟ اما کتاب حسناتش داده میشه و گناه های زیر الله متعال چی میکنه؟ ستر میکنه در روز قیامت. یکی از منفعت کی است؟ انسان های مؤمن موحد که نام های الله را بشناسه و مطابق نام های الله زندگی کرده، وحدانیت الله را بفهمه. حال شما که برین یک تعداد مردم در ذات الله گمراه شده، یک تعداد در صفات الله گمراه هستند، صفات الله را به مخلوق میدن. یک تعداد در عبادت الله گمراه هستند، عبادت الله را برای مخلوق میکنه. یک روز یک کسی برای من یک مسیج روان کرده بود، گفت در نشته که در افغانستان تنها 13 قسم نظر به نام مخلوق هست. 13 قسم نظر، یعنی یک عبادت 13 قسم شده و 13 قسم نظر به نام کی است؟ به نام مخلوق است. و این نظر عبادت است و عبادت مخصوص کی است؟ الله است. یعنی 13 قسم مخلوق در عبادت الله چی کردن؟ شریک کردن. یعنی 13 قسم شرک تنها در چی موجود است؟ در نظر. این حال فکر در سجده چقدر شرک است، در رکوع چقدر شرک است، در انحنا چقدر شرک است که مخلوق که الله شریک میکنه، زیر پای مخلوق سجده میکنه، برای مخلوق تعظیم میکنه، سر خود خم میکنه، مثل که ما و شما میگیم سبحان ربی العظیم. اینا به عوض اینکه تعظیم به الله بکنه برای مخلوق میکنه. چه قسم است؟ حساب بکنین، یعنی فعلا هزارها قسم شرک است، هزارها قسم شرک. اینا اما اگر کسی خدا از این هزارها قسم شرک نجات داده، الله را امو قسم شناخته که به جلال و عظمت الله شایسته هست، به کبریای الله شایسته هست، رب العالمین است، برای شایسته است. دیگه الله رسول الله صلی الله علیه و باز میگه برای چی داده میشه؟ فیعطا کتاب حسناته. الله میگه در دنیا برات ستر کردم و آل هم چی کردم؟ این گناههای تو را بخشیدم. خلاص حق الله هست، حق ما بود سرت، ما بخشیدم کل گناههای تو. برای دفتر اعمالش برش داده میشه، دفتر اعمال حسنه به دست راستش داده میشه. اما الکافر، اما کسی که کافر است،
والمنافقون و کسایی که ظاهرا مسلمان است اما خودش قلبا مؤمن نیست. فیقول الاشهاد، و باز شاهدا سر از یاد تیر میشن. هؤلاء الذین کذبوا علی الله، اینی مردما کسایی بودن که بالای الله دروغ میگفتن. چه قسم دروغ بالای الله میگفت؟ الله گفته بود که سجده را خاص بر ما بکنین، یا میخستن سر الله دروغ میگفتن نه برای مخلوقم اینی سجده اجازه هست. هؤلاء الذین کذبوا علی الله، نه اینی نظرها بر مخلوق اجازه هست، نه اینی قبر پرستی ها اجازه هست، نه اینی بت پرستی ها اجازه هست. در لباس عالم و دانشمند و مبلغ، هؤلاء الذین کذبوا علی الله، هؤلاء الذین کذبوا علی ربهم، علی ربهم. اینا کی بودن؟ کسایی هستن که دروغ گفتن بالای کی؟ بالای رب خود. رب العالمین است، خالق عالمیان است. یا دروغ گفتن نه فلانی را فلان مخلوق برش بچه داده. حالا بسیاری کسا خانش تفلک میشه، نه فرزند میشه، ایوازی که نامشه بگه الله داد، سر الله دروغ میگه. الله برش داده چی میگه؟ میگه محمد داد. کی را محمد داده؟ محمد صلی الله علیه و آله خب مخلوق است. چقدر ما و شما نامهایی داریم نه؟ محمد داد، سخی داد. کی سخی بیچاره خدا به اولاد دادن هم میتونه؟ یعنی نام که حتی آدم نامش هؤلاء الذین کذبوا علی الله، یعنی کسانی هستن که سر الله چی کردن؟ دروغ گفتن. الله برشان میگه که بگوین الله تعبدوا الا ایاه، شما بغیر از الله و کسی دیگه عبادت نکنین. بعضیا میخواد که نه صاحب این نظر برای مخلوق اجازه هست، اینی سجده اجازه هست، اینی رکوع برای مخلوق اجازه هست. الله میگه بغیر از شریعت من دیگه شریعت و قانونی را قبول نکنین. یا باز میگه نه خیر است، اینجا قانون امریکا را میپذیریم، اینجا قانون روس را میپذیریم. باز بعضی از علما که هستن باز میخوادن اون رو چی میکنن؟ تایید میکنن. میگه در اینجا چی میشه؟ باز الله میگه شاهدا میخیزن سر از اونا شهادت میدن که هؤلاء الذین کذبوا علی ربهم، اینی مردما کسانی بودن که دروغ گفتن بالای پروردگارشان. الا آگاه باشین او مردم، لعنت الله علی الظالمین، لعنت الله از بالای کی؟ بالای ظالمان. یه حدیث صحیح البخاری. در دیگه جای رسول الله صلی الله علیه و سلم الله متعال معرفی میکنه که نور آسمان ها و زمین است. عن ابن عباس رضی الله عنهما قال كان النبي صلی الله علیه و سلم اذا تهجد من الليل، میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم وقتی که شبانه تهجد میکرد باز چی میگفت؟ اللهم لك الحمد، یا الله حمد و ثنا و صفت خاص برای تو هست. انت نور السماوات والارض، یا الله تو نور آسمان ها و زمین هستی. ولك الحمد انت قیم السماوات والارض، ولك الحمد انت رب السماوات والارض و من فیهن. انت الحق، پروردگار تو حق هستی. و وعدك الحق، و وعده تو حق است. و قولك الحق، و سخن تو حق است. و لقاؤك الحق، ملاقات کردن با تو حق است. و الجنت حق، و النار حق، جنت و دوزخ حق هستند. و النبیون حق، سکو کلش رسول الله صلی الله علیه و سلم بیان میکرد. پیغمبرها حق هستند. و ساعت حق، اللهم لك اسلمت. رسول الله صلی الله علیه و سلم تهجد خود، یا الله بر تو من تسلیم شدم، اسلام آوردم. و بک آمنت، و به تو ایمان آوردم. و علیک توکلت، یا الله ما به تو توکل میکنم. و الیک انبت، و بک خاصمت، و الیک حاکمت. فاغفر لي ما قدمت و ما اخرت و ما اسررت و ما اعلنت، انت ربی اله لا اله الا انت. این دعای رسول الله صلی الله علیه و سلم بود. در جای دیگه رسول الله صلی الله علیه و سلم رب العالمین معرفی میکنه و میگه که از او طلب شفا میخواه که تا امتش شفا از سنگ نخواه، شفا از چوب نخواه، شفا از قبر نخواه، شفا از مرده نخواه، شفا از مخلوق نخواه، فقط شفا را از کی بخواه؟ از الله بخواه. انا عایشه ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله عنها روایت میکنه ان رسول الله صلی الله علیه و سلم، میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم عادتش چی بود؟ کان اذا اتى مریضا، وقتی که پیش یک مریض میامد، او اوتی به یا یک مریض پیش رسول الله صلی الله علیه و سلم می آوردن، قال اذهب البأس رب الناس، رب الناس، تو ای پروردگار مردم، تو این سختی و مشکل ازیره ببر، اشف شفا بده یا الله برش. و انت الشافی، یا الله تو شفا دهنده هستی. رسول الله صلی الله علیه و سلم رب العالمین معرفی میکنه شفا دهنده الله هست. من پیغمبر هستم، من شفا داده نمیتونم.
بر از این مریض چی میکرد؟ به بارگاه الله دعا میکرد پروردگارا اذهب البأس، اذهب البأس رب الناس، تو سختی و مشکل از دور کنی پروردگار مردمان. اشفی و انت الشافی، یا الله تو بر شفا بده، تو شفا دهنده هستی. لا شفاء الا شفاءک، نیست هیچ شفایی بغیر از شفای تو. شفاء لا یغادر سقما. این هم حدیث صحیح بخاری است. ببینید که ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها میگه و ابی هریره رضی الله عنه، این هم حدیث صحیح بخاری چی میگه؟ میگه قال النبی صلی الله علیه و سلم، میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت، رسول الله صلی الله علیه و سلم اذا آوا احدکم الى فراشه، میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت وقتی که یکی از شما در بسترتان بین فلینفض فراشه بداخلة ازاره فانه لا يدري ما خلفه علیه ثم یقول، میگه وقتی سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم است که میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت وقتی یکی از شما به بسترتان بین باید امی بستریتان، امی لیاف و کمپل و ترایتان روی جایی یا پایتان چی کنین؟ خوب بتکانین، خوب بتکانین. تکاندن از این سنت است. فهمیدین؟ چرا؟ این میگن لا یدری ما خلفه علیه، که بعد از این چی بوده؟ نشه کدام گجرمی باشه، کدام گزنده باشه یا کدام چیز باشه. شما باید بستریتان وقتی که در بستر داخل میشین پیش از گرفتن کمپل و لباس باید یک دفعه بتکانین. ثم یقول، بعد از بگه که بسمک ربی وضعت جنبی، بگه پروردگارا به نام تو ما پهلوی خود گذاشتم. یعنی مسلمان رو به طرف قبله به پهلوی راست خواب میکنن. بعضی کسا هست که 30 سال 40 سال خواب کرده تا بال خواب به طریقی رسول الله صلی الله علیه و آله نمیکنه. یعنی خانه‌ش هم هر قسم که توشک‌ها چیندگی است به طریقی خانه خود باش که مادر اولادها خفه نشه. اگر جوان است مادرش مثلا به طریقی مادر خود خواب میکنه، مثلا توشک‌ها رو قسم چینده میگه دست نزنی که امی داغ توشک تغییر نکنه. در حالی که طریقی سنت رسول الله است که وقتی خواب میکنی باید اول قبله را معلوم بکنی. کدام طرف قبله است؟ این طرف قبله است. پس باید با پالوی راست مثل که مرده را در قبر خواب میته امی قسم. چرا که صبح از خواب میخیزی شب که تو خواب میکنی مثل که فوت کرده باشی. صبح از خواب میخیزی میگه الحمدلله الذی احیانا بعد ما اماتنا، حمد و ثنا و صفات بر روز ذاتی که ما را چی کرد؟ زنده کرد. تو در حقیقت وقتی که شب خواب میکنی مثل ازی که فوت کردی. مرده را در قبر چه قسم میمونه؟ اونمو قسم باید تو بستری تا جور بکنی، تو شک تا جور بکنی، خواب بکنی. و رسول الله صلی الله علیه و میگه بسمک ربی وضعت جنبی، به نام تو ای پروردگار ما پهلوی خود گذاشتم و بک ارفعه، و به نام تو ایره بلند بکنم. این امسکت نفسی فرحمها، پروردگارا اگر روح ما قبض کردی رحم کو بالایش. این دعایی است که قبل از خواب رسول الله صلی الله علیه و شما بکنین. و این ارسلتها فاحفظها بما تحفظ به عبادك الصالحین، باز اگر ایره روح مرا دوباره در جسد ما جابجا کردی، یعنی ایره گذاشتی و قبض نکردی، فاحفظها، پس پروردگار تو حفظ کو بما تحفظ بما تحفظ به الصالحین، که بنده های صالح تو حفظ میکنی. حدیث صحیح بخاری است. همچنان رسول الله صلی الله علیه و سلم دعای خدا، بسیاری دعاهای رسول الله هم با رب شروع شده. اکثرا دعای قرآن با رب شروع شده. ربنا آتنا فی الدنیا حسنه، رب اغفر لی و لوالدی. از اکثر دعاهای پیغمبر هم با امی کلمه رب هستن. دیگه ابی موسی رضی الله تعالی عنه میگه، یا حدیث صحیح بخاری است عن النبی صلی الله علیه و سلم انه کان یدعو بهذا الدعاء، میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم امی دعا را میکرد، رب اغفر لی خطیئتی، ای پروردگار من گناههای مرا ببخش، و جهلی و نافهمی مرا، و اسراف مرا فی امری کله، در تمام امور من پروردگار ببخش، و ما انت اعلم به منی، و آن چیزی که پروردگار تو از من خوبتر میفهمی من نمیفهمم، پروردگار و اشتباه شده باشه مرا ببخش. اللهم اغفر لی خطایای و عمدی، پروردگار چیزی که ما خطا کردیم، اشتباه کردیم و یا عمدی قصد کردیم، و جهلی و هزلی، و چیز را به نافهمی کردیم و چیز را هزل کردیم، و کل ذلک عندی اللهم اغفر لی ما قدمت، پروردگار بر ما ببخش آن چیز را که ما پیش کردیم، و ما اخرت و آن چیز را تأخیر میکنم، و ما اسررت و آن کاری را که ما در مخفی کردیم، و ما اعلن. یعنی کلش رسول الله صلی الله علیه و معصوم بود. رسول الله صلی الله علیه و بنده خاص الله بود. رسول الله صلی الله علیه و از این گناه ها و پاک بود. لکن رسول الله صلی الله علیه و این دعاها را میکرد تا تعلیم برای کی بده؟ برای امت خود بده که امتش امی قسم دعا بکنه که انت المقدم و انت المؤخر و انت على كل شيء قدیر. این کلش دعاهای رسول الله صلی الله علیه و بود. خب بعد از این میایم سر از بحث میکنیم که وقتی که
الله هم در قرآن عظیم شان هم رب معرفی شد، در احادیث هم رسول الله صلی الله علیه و آله معرفی کرد. حالا تأثیر کلمه رب، این اسم الله در کائنات چی هست؟ پس ما و شما فهمیدیم که رب العالمین اول تأثیرش اینه که رب عالمیان است. وقتی که رب العالمین است، چی معنی رب العالمین؟ یعنی مالک کائنات است. وقتی که الله مالک کائنات است، ما همیشه در ملکیت الله مطابق اوامر الله باید عمل بکنیم. این جهان کلش الله خلق کرده. اگر من مثلا میتونم که موبایل بسازم، این موبایل ما ساختم، لکن مرا کی خلق کرده؟ الله خلق کرده. این مغز برای من کی داده؟ الله داده. پس مالک همه چیز کی است؟ الله است، رب العالمین است. اگر امی عقل موتو نمی داشتیم، شاید امی برهنه در روی سرک میرفتیم، میدویدیم، کل مردم سر ما رشخندی میکرد، اطفال خودم شاید ما و شما را کت سنگ میزد. پس خالق متعال بر ما تو مغز داده، بر ما تو عقل داده، بر ما تو فکر داده. رب العالمین است. آسمان از زمین است. از آفتاب الله استفاده میکنی، از آب الله استفاده میکنی، از تمام مخلوقات الله استفاده میکنی. پس مالک تمام از این کائنات الله است. بفهمی که مالک کلی از اینا الله هست. حافظ از این کائنات رب العالمین. ایگه پا نزن که کابل مثلا فلانی نفر نگاه میکنه. بعضی کسا در صفت ربوبیت الله خود در شرک مبتلا میکنه. حافظ کابل، حافظ نگهدار افغانستان، نگهدار زمین، مالک کل ازی کی است؟ الله هست که رب العالمین است. بعضی کسا رو ببینی که پیر شده، ضعیف شده، باز میگه کابل فلان شخص نگاه میکنه، ایرات فلانی شخص نگاه میکنه. از این خاطر سی بیچاره در روز قیامت مشکل پیدا میکنه از نگاه اعتقادی. تدبیر کننده این کائنات کی است؟ رب العالمین است. تدبیر میکنه که سیاره ها چه قسم حرکت بکنن، آفتاب چه قسم حرکت بکنن، کوه ها چه قسم وظیفه خود انجام بدن. عالمیان، کل مخلوقات عالمیان هستن. دیگه چی هست؟ السید الشارع للکائنات، کسی که شریعت بر از این کائنات و بر از این مخلوقات تعیین میکنه الله هست. پس تو باید در زندگیت بفهمی که این شریعت که چی باید داری کائنات شوه، این الله تعیین میکنه. رب العالمین است، مصلح کائنات است. این کائنات کی اصلاح کرده؟ این زمین، آسمان، جنت، دوزخ، دنیا، آخرت، کل زیره کی خلق کرده و کی اصلاح کرده و کی رباط؟ رب العالمین کل زیر کرده. پس اینی صفات الله متعال است و معبود کائنات است. پنجمین بحثشی است که چگونه با اسم زندگی کنیم. آل ما وقتی که را فهمیدیم که الله رب العالمین است، چه قسم من نیست یک مؤمن با این نام زندگی بکنم؟ پس ما فهمیدم که الله وقتی که میگیم رب العالمین یعنی خالق، خلق کننده عالمیان است. وقتی که الله خلق کننده عالمیان است، پس ما باید صفت خلق کننده عالمیان بر الله بتم و صفت خلق کننده الله را به مخلوقات نتم. پیش مخلوق نرم که بر ما بچه بته، پیش مخلوق نرم بر ما دختر بته. چون در عصر جاهلیت بعضیا پیش بت‌ها میرفتن بر ما دختر بته، بعضیا پیش قبرها میرفتن که قبر صاحب قبر بر ما بچه و دختر بده، بعضیا پیش درختها میرفتن، بعضیا پیش جنها میرفتن. وقتی که الله گفت که الحمدلله رب العالمین هو ربکم و رب آبائکم الاولین، الله رب شما هست. پس انسان مسلمان میفهمه که رب ما الله هست، خالق ما الله هست، خالق اولادای ما هم الله هست. پس ما هیچ وقت بر یکی بچه میته، بر یکی دختر میته. الله متعال در قرآن میگه یهب لمن یشاء الذکور، الله برای بعضیا پسر میته، برای بعضی ها دختر میته، برای بعضی ها اردوش میته، برای بعضی هیچ کدامش نمیته. عقیم میباشه، به اولاد میباشه. پس انسان باید عقیده داشته باشه که کار الله هست، این کار الله هست. الله چیزی که داره خلق کننده الله هست. خب شفا دهنده، وقتی که رب العالمین فهمیدیم که شفا دهنده هست، پس کسی که فهمید که الله رب العالمین است و اذا مرضت فهو یشفین، وقتی که من مریض شوم الله مرا شفا میده، پس شفا دهنده ما الله هست. ما بغیر از الله به مخلوق به خاطر شفا مراجعه نمیکنم. الله از برای ما شفا میده، الله از برای اولادای ما شفا میده. اگر دکتر یک دوا میده، پس او دوای خودم میده، اما شفا دهنده دکتر نیست، شفا دهنده مخلوق نیست. شافی الامراض الله هست
و رسول الله صلی الله علیه و سلم بر ما معرفی کرد که الله گفت و انت الشافی، یا الله تو شفا دهنده هستی. پس از این خاطر با نام رب العالمین همین قسم انسان مؤمن زندگی میکنه که شفای خدا از مخلوق تقاضا نمیکنه، شفا دهنده الله هست. و اگر من مریض میشم شفا دهنده من الله هست. شاید در عالم اسباب برم دوا بگیرم دکتر عملیات، اما شفا دهنده حقیقی الله هست. اما کسانی که رب العالمین نمیشناسه گاهی پیش صفت رب العالمین برای کی میته؟ به درخت میته. اینی دیشه درخت کسش تو که زیرش تیر کنی تو را شفا میته. این بیچاره نمیفهمه، میزنه که طفل خود از زیر درخت تیر میکنه به حساب تقلید. کس برش نگفته که تو صفت رب العالمین الله را بر از این مخلوق دادی، برای درخت دادی. درخت چی میتونه بر تو بکنه؟ بعضی های شفا را مثلا به جن ها میته، پیش جن میره که جن برای من شفا بده. بعضی ها در بعضی از اسپند و در این گپا فکر میکنه که بربو مرا شفا میده. بعضی کسا مثلا در یک چوبک آویزان میکنن. این حال مشکل از آویزان کردن چوب و سنگ و رفتن به قبرها و از او شفا طلب کردن، مشکل از چی هست؟ مشکل از این است که صفت رب العالمین الله را به مخلوق میده و این رب العالمین به مو شکل که باید بشناسه برش معرفی نشده. همیشه ما مثلا سر چی گپ میزنیم؟ در حقوق زن گپ میزنیم، در حقوق طفل گپ میزنیم، در حقوق بشر گپ میزنیم، شخصیت ها را معرفی میکنیم، فلانی شخصیت تو رول داره فلانی. اما صفت رب العالمین سی نمیشناسیم. از این خاطر بسیاری وقتی که رب العالمین توسط علما برای مردم معرفی نشد و حتی بسیاری علما خودشان با این که عالم هستن زیادتر بحثایشان موضوعات ازی است که والا در فروعات زیاد جنجال میکنن، در فروعات زیاد جر بحث است. دست کمک بالا ماندی یا پایین ماندی در سر از این هفته ها جر بحث میشه، اما رب العالمین یک روز بحث نمیشه. از این خاطری بیچاره نفری که خوب نمازم میخوانه لکن وقتی که صفت الله را به مخلوق داد شرک در ربوبیت الله پیدا کرد، شرک در ربوبیت الله پیدا کرد و این در روز قیامت در جمله مشرکین حشر میشه و بیچاره نمیفهمه چرا نشناخته رب خدا. این حال وقتی که ما فهمیدیم که رب العالمین شفا دهنده است، پس شفا را بغیر از الله از کسی دیگه نمیخوایم. وقتی فهمیدیم که رب العالمین معبود حق است، هیچ وقت دست دعا را بغیر از الله به بارگاه کسی دیگه بلند نمیکنیم. آدم علیه السلام و بی بی حوا علیه السلام وقتی که دعا کردن، قرآن چی میگه؟ قرآن میگه که اینا به بارگاه الله دست خدا بلند کردن و گفتن ربنا ظلمنا انفسنا، ای پروردگار ما ظلم کردیم بالای نفسای خود، و ان لم تغفر لنا و ترحمنا لنکونن من الخاسرین، اگه تو ما را نبخشی و بالای ما رحم نکنی ما در جمله خساره کننده هست. حالا بسیار احادیث دروغ و ساختگی آمده که آدم علیه السلام دید اونجا یک دانه چی بود، باز به نام پیغمبر باز گفت که به حق محمد رسول الله مرا ببخش. قرآن صراحتا میگه که فتلقى آدم من ربه کلمات، یعنی حتی در قرآن بسیاری کسا عمیق نمیشه. در قرآن میگه که آدم علیه السلام دعاها را از کی یاد گرفت؟ از الله یاد گرفت و او دعا را باز قرآن میگه چی بود؟ ربنا ظلمنا انفسنا و ان لم تغفر لنا و ترحمنا لنکونن. میگه نه ما به خاطر میریم در قبر رسول الله صلی الله علیه و ما به خاطر در قبر مخلوقات میریم، به خاطر که آدم علیه السلام به نام محمد صلی الله علیه و سلم در اونجا چی کرد؟ توسل کرد. و او علمای حدیث میگن که حدیث دروغ است، تهمت از بالای رسول الله صلی الله علیه و سلم. و رسول الله میگه که من کذب علی متعمدا، کسی که بفهمه که یک گپ ما نگفتیم به دروغ سر ما تهمت میکنه، فلیتبوأ مقعده من النار، این جایگاه خود آتش دوزخ بسازه. بسیاری کسا جایگاه خود به خاطر تعصبات در دوزخ میسازه و حدیثی که اصلا رسول الله صلی الله علیه و سلم نگفته و رسول الله صلی الله علیه و سلم چی میکنه؟ تهمت میکنه. آدم علیه السلام دعایش چی بود؟ قرآن میگه رب العالمین میگه که آدم علیه السلام فتلقى آدم من ربه کلمات، الله پس یاد گرفت آدم علیه السلام از رب خود چند کلمه را فتاب علیه. وقتی که کلمات آدم علیه السلام گفت باز الله میگه توبهش قبول کرد، باز
پس قرآن، خود آیت قرآن، یک آیت قرآن دیگه آیت قرآن را تفسیر میکنه. این کلماتی که آدم علیه السلام از الله یاد گرفت کدام کلمات بود؟ باز الله میگه که در سوره اعراف میگه که چی بود؟ ربنا ظلمنا انفسنا و ان لم تغفر لنا و ترحمنا لنکونن من الخاسرین. ببینین نوح علیه السلام به بارگاه پروردگار میرفت. سعی کنین دعایشان چرا در قرآن عظیم شان حکمت چیست که دعاهای پیغمبرها را بر ما نقل میکنه که شما وقت پیرو پیغمبرها هستین ببینین پیغمبرها موحد بودن و یکتا پرست بودن، دست دعا را فقط به پروردگار خود بلند میکردن. نوح علیه السلام چی میگفت؟ رب اغفر لی ولوالدی ولمن دخل بیتی مؤمنا والمؤمنین والمؤمنات. نوح علیه السلام به الله دعا میکرد که رب اغفر لی، پروردگار مرا ببخش، ولوالدی، والدین مرا ببخش، و کسی که در خانه های ما داخل شده از مؤمن و مؤمنین و زنان، مردای مؤمن و زنان. ابراهیم و اسماعیل علیهم السلام دعایشان چی بود؟ دعایشان رب بود، به بارگاه الله دست خدا بلند میکردن میگفتن ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. یا الله ما ای در دیوالهای کعبه را بلند کردیم، ما عبادت تو را امکانات چیز عبادت بر طائفین راکین یا جور کردیم که اینجا طواف شو عبادت تو شو، پروردگار تو قبول بکن از بارگاه ما. موسی علیه السلام الله دعایش میگه که سعی کنین هیچ پیغمبر بغیر از الله به مخلوق، به قبر مخلوق مراجعه نکرده، بلکه بر از اونها مراجعه کرده، بر پروردگار متعال الله مراجعه کرده و دست دعا را موسی علیه السلام گفت رب اغفر لی و لاخی، پروردگار مرا ببخش و برادرم ببخش و ادخلنا فی رحمتک و انت ارحم الراحمین. عیسی علیه السلام، بسیاری کسا میگه عیسی علیه السلام میگه که بیاین بر من دست دعا بکنید، خود عیسی علیه السلام میگه دروغ میگن. الله میگه عیسی علیه السلام میگه اللهم ربنا انزل علینا مائده من السماء. وقتی که او طرفداراش همون شاگرداش گفتن میشه که پروردگار تو یک دسترخوان نان برای ما روان بکنه، عیسی علیه السلام گفت ربنا، ای پروردگار ما، انزل علینا مائده من السماء. اللهم ربنا، یا الله ای پروردگار ما، ربنا انزل علینا مائده من السماء. و رسول صلی الله علیه و سلم ده چی میگه؟ آمن الرسول بما انزل الیه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله و ملائکته و لا نفرق بین احد من رسله و قالوا سمعنا و اطعنا غفرانک ربنا و الیک المصیر. یعنی کلش هستن. پس وقتی که مسلمان ها فهمیدن که الله رب العالمین است، مالک عالمیان است، باید با ملک الهی وقتی که ما و شما تصرف میکنیم، وقتی که از آب الله استفاده میکنیم، باید به نام الله استفاده بکنیم. هدفش چی است؟ گلاس آب میخوریم بسم الله، متوجه هستیم؟ در زمین الله میریم بسم الله، در مسجد الله داخل میشیم چی میگیم؟ بسم الله. غذا میخوریم، این غذا مالک ازی الله هست، میگیم بسم الله. پس وقتی که در شما در یک باغ یک نفر داخل میشین، به اجازه از داخل میشین. در یک فابریکه داخل میشین، باز یا در یک شرکت میرین، باز مالک شرکت یک کارتک براتون میده. وقتی که بادیگاردا و نفرها پرسان میکنه این کارت است، بفرمایید. این کائنات مالکش الله هست. انسانی که الله را میشناسه در هر چیزی از کائنات الله مطابق امر الله استفاده میکنه و مخالف امر از او کار نمیکنه. در زمین الله اگر یک کس اشتباه میکنه و مخالف امر الله کار میکنه، این در حقیقت مخالفت با امر رب العالمین کرده. پس وقتی فهمیدیم که رب العالمین حافظ و نگهدار عالمیان است، کائنات است، بغیر از او به بارگاهی کرده کسی دیگه نمیگیم که فلانی حفظ میکنه. حتی پیغمبر نمیتونه که یک منطقه را حفظ بکنه. این الله یمسک السماوات والارض ان تزولا. الله هست که آسمان ها و زمین حفظ میکنه، نگهداری میکنه. تدبیر کائنات، تدبیر کننده کائنات الله هست. الله هست السید الشارع. وقتی که فهمیدیم که رب العالمین کسی است که شریعت تعیین میکنه، چی است؟ ارزش ها را تعیین میکنه، چی حلال است، چی حرام است، چی خوب است، چی زشت است، چی درست است، چی غلط است، چی حق است، چی باطل است. از جانب الله است. انسانی که رب العالمین شناخت باز به قوانین دیگران تسلیم نمیشه، و کسی که بغیر از شریعت الله تسلیم قوانین دیگران میشه، ایره شرک در حاکمیت میگن. در حاکمیت الله مخلوق شریک کرده. و کسی که قانون مخلوقه که ضد شریعت الله هست تطبیق میکنه، تنفیذ میکنه، ایده شرک در حاکمیت داخل میشه. رب العالمین درست نشناخته.
کسی که رب العالمین درست میشناسه. در جایی که دید که اینیش شریعت الله تطبیق نمیشه، حتی از اونجا هجرت میکنه، مبرایه و فرار میکنه، در اونجا دو منطقه نمی باشه. در جایی که شریعت الله مردمی هستن که حکم الله را تطبیق نمیکنن، شریعت الله را تطبیق نمیکنن، در مجلس اشتراک نمیکنن. والا فلانی از پیش من خفه شد، بسیاری کساس میفهمه که اینجا شریعت الله تطبیق نمیشه، اما اگه برید این مجلس این خوشحال میشه، الله خفه میشه. کسی که رب العالمین شناخت میگه این مخلوق چی کرده میتونه. مخلوق شاید یک روز که ما گپ نزنه یا قار شوه یا بخیز در پسر ما یک چند تا دروغ بگه و یک چند تا تهمت یا یک چند تا گپ اضافی بزنه. اما رب العالمین، پس وقتی که رب العالمین کس شناخت، از مصلح کائناتی اصلاح کائنات کی میکنه؟ الله کرده. این چهره رو برای من کی داده؟ الله داده. این چشم مال الله هست، این بینی من مال الله هست، این قلب من مال الله هست، این اعضای بدن من کلش مال الله هست، مالک امایزی الله هست. الله برای من کلش امانت داده. ما و شما وقتی که چشم غلط استعمال میکنیم در امانت الله خیانت کردیم. گوش خود غلط استعمال میکنیم در امانت الله خیانت کردیم. در زبان خود وقتی که غلط استعمال میکنیم در امانت الله غلطیم. در قلب خود. از این خاطر انسان مؤمنی که الله را شناخت میگه که کلش امانت، یرحمکم الله، این امانت الهی است برای ما که الله برای من امانت داده. ما باید این امانت های الله را مطابق حکم الله، مطابق امر الله، مطابق ارشادات الله چی کنم؟ استعمال بکنم. چرا؟ بنده است، ما و شما که هستیم خلیفه الله در زمین. انسان ها وقتی که الله اینا را خلیفت کرد، خلیفه کی است؟ کسی که اوامر الله را در زمین الله مطابق احکام الله تطبیق میکنه. در یک منطقه خاص نیست. بر افغانستان نیستیم. کسی که میگه افغانستان میگه غلط، از پاکستان غلط. کجا؟ انی جاعل فی الارض خلیفه. الله میگه شما را ما در کجا وظیفه دار ساختیم؟ در زمین الله. از این خاطر اصحاب رسول الله صلی الله علیه و بیرق لا اله الا الله را در اروپا بردن. وقت امریکا کشف نشده بود، اروپا بود، این تا نزدیکای پاریس رساندن. این قبرای صحابه را بیدید در اروپا هست. در آسیا تا چین و سینکیانگ چینی منطقه صحابه رسیده بودن، پای پیاده در سر اسب، بسیاری وقتا اسب هم نمی داشت، پای پیاده روان بود و بیرق لا اله الا الله را به تمام دنیا رساندن. اینی هست کسی که رب العالمین بشناسه، میفهمه که رب العالمین رب تمام مخلوقات در روی زمین است و در سر میز خود نقشه زمین میمانه و میگه باید بیرق لا اله الا الله در سر زمین باشه. از این خاطر دشمنای الله وقتی که میفهمه که مسلمان ها خطرناک است که اگر یا ما آرام بانیم یا بالاخره حرکت میکنن و میرسن بیرق لا اله الا الله را در سرزمین ما. از این خاطر میگه در منطقه خود از یا باید قوم پرستی را پرتیم، زبان پرستی را پرتیم، جنگ را پرتیم، اختلافات را پرتیم، گناه ها را پرتیم. با میلیون ها میلیون دلار مصرف میکنن تا این مردم به زنا و گناه و قوم پرستی و یا مبتلا باشن. چرا؟ هدفشان چی است؟ که بیرق لا اله الا الله فراموش از یا شدن. و کسی که رب العالمین شناخت به خاطر حاکمیت الله در زمین الله و تطبیق صفت ربوبیت الله در زمین الله کار میکنه که الله متعال ما و شما را توفیق نصیب بکنه که همین کار را بکنیم و مطابق صفت رب العالمین در دنیا زندگی بکنیم. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.